سپس بعد این سوره فیل میگذاریم به سوره همزه. سوره همزه یکی از نامهای این سوره همزه میگویند. همزه توقیفی است. سوره همزه توقیفی است، یعنی شریعت این سوره را به این نام نامگذاری کرده است. سوره همزه نام دارد به خاطر اینکه در این سوره خود این کلمه همزه ذکر شده است. ویل لکل همزه لمزه. همزه این شخصان عیبجوی هستند، شخصانی که همیشه از پای عیبجویی مردم هستند و چی بسا این گونه مردم زیاد است. خاصتا این شبکه‌های اینترنتی چقدر زیاد شده است در گروه‌ها، در جاها از پای عیبجویی مردم و طعنه مردم. و الله سبحانه و تعالی از این بندگانش میدونست که مردمان هستن که این کار را انجام میدن. برای همین الله سبحانه و تعالی برای تعدید آنها که از این فعل زشتشون دست بکشن و از جمله هلاک شوند قرار نگیرن، این آیه سوره را نازل کرد. ویل لکل همزه لمزه. ویل بود، هلاک بود به حال هر کسی که عیبجویی طعنه زننده است. لمزه طعنه زننده میشود. و همچنین این سوره ویل لکل همزه نمیگویند، اجتهادی است. سوره حطمه نمیگویندش، سوره حطمه اجتهادی است، چون این کلمه در اینجا در آخر سوره ذکر شده است. و عدد آیات های این سوره 9 تا است و ترتیب نازل شدن آن 32 سوره است و در مکه مکرمه نازل شده است و در قرآن 114 سوره است. از آیه 1 تا آیه 9 این سوره مبارکه موضوعات درباره آن کسایی که طعنه زننده و عیبجوی هستند در حق آنهاست و تحذیر بیم دادن مردم از طعنه زدن و عیبجویی کردن و استهزاء و مسخره بر مؤمنان است. و این سوره مبارکه سوره همزه در شأن آن کسانی هست که مردم را عیبجویی میکنن و ناموس آنها میرسن با طعن کردن، طعنه زدن، با کم کردن حق آنها، با مسخره کردن و استهزاء بر آنها، که این از فعلی سفیهان است، دیوانگان است. و هر مردمی که این گونه است بدون شک وی مجنون است، کم عقل است، بی فراست است. و همچنین مذمت در شأن آن کسانی که مال مردم را استفاده میبرند و گمان میبرند که این مال و دارایی که آنها دارند آنها را در این زمین همیشه نگاه میدارد و حیات آخرت را فراموش کردند به خاطر جهلشان، به خاطر انتخاب نادرستشان، به خاطر بیشتر در غفلت بودنشان که مال دنیا شاید اینها را میگوید که بگذارد عمر آنها را دراز نماید، حیات اینها را خوب و نیکو قرار بدهد. و در آخر این سوره ذکر عاقبت آنها را، اهل شقا، اهل بدبخت بودن آنها را که در آخر از اهل آتش قرار میگیرند ذکر کرده است که در جهنم پارا میگردند. مناسبت این سوره با سوره ما قبلش که سوره عصر است میفرماید که ان الانسان سوى من اثنتين، که انسان دو قسمت هستند، یا هلاک شدگان هستند یا نجات یافتگان هستند. و احوالی بعضی از مردمی که در هلاکت هستند آنها را ذکر و دوباره می‌نماید و راه نجات آن را هم الله بیان می‌نماید. و این سوره و سوره ویلون با دعا ذکر شده است. وای بر آنها، مسخره کنندگان، طعنه زنندگان. و با حطمه وصف دیگر این سوره را به اتمام رسانده است الله سبحانه و تعالی. یکی از سوره هایی هست که با دعا شروع شده است و با لفظ حطمه به اتمام یافته است. ویل به معنای شر، هلاکت، بدی، جهنم، یک از وادی‌های در جهنم است. و مقصد از این سوره مذمت کردن آن کسانی که مال خود را می‌دارند. در جمع آوری مال بسیار حریص هستند، اما در جمع آوری صدقات، در دفع صدقات بسیار ضعیف هستند. در این سوره مبارکه تصویری مردمانی که بسیار با شدت در حب مال دنیا گرفتار شده هستند است. گمان می‌برند که این حیات دنیا با این مال آن را خوشبخت می‌گرداند. این مال دنیا است که انسان را خوشنود می‌گرداند. گمان می‌برند که از نقصانی‌ها اینا را حفظ می‌نماید این مال و انسان زنده باقی میماند. و کسی که حالش این باشد سزاوار است که وی بر ویل، بر این وادی در جهنم، بر این شر، بر این هلاکت جزا داده شود. و این سوره بیانگر آن است که مردمان هستند که ویا بردگان مال هستند. بر حقیقت در حدیث صحیح هم ذکر شده که تعیس عبد دینار. و این یک اخلاق بد و یک زهر کشنده است، یکی از هلاک کننده ها است که انسان را ضعیف و نابود می‌گرداند. و در این آخر این سوره الله سبحانه و تعالی فرمود که نار الله موقده، الله آتش از همه جهت آنها رو فرا میگیرد. التي تطلع على الافئده، اینجا نقطه مهمی را الله ذکر می‌نماید. آن آتشی که تمام قلب‌های آنها را فرا میگیرد، قلب‌های آنها را پاره می‌کند، می‌سوزاند. اگر قلب که پاره شد عذاب شدید بر بالای سر انسان می‌آید، چون هم عذاب روحی هم عذاب مادی و معنوی در قلب تأثیر عظیم می‌گذارد. قلبی هلاکش دیگر انسان نابود می‌گردد. الله در اینجا این فؤاد قلب را ذکر نمود که آتش قلب‌های آنها را فرا میگیرد
چون این اصل هلاک است، اصل فلاکت است، اصل بدبختی است. سوره همزه الله فرمود ویل لکل همزه لمزه، وای بر حال ویل وادی شری و هلاک باد بر هر حال هر عیبجو و طعنه زننده. ویل بر آن هر عیبجو و طعنه زننده. وعید است، وبال است، شدید است، عذاب سخت است. ویل لکل همزه لمزه، آن کسانی که عیبجویی مردم میکنن، طعنه زنی ها بر مردم میکنن. و همزه آن کسی است که مردم را عیبجویی میکند، در حق آنها طعنه میزند، چی با اشاره باشد، چی با اشاره، چی با فعل، چی با شوخی عیبجویی میکند آنها را. به هر راه از پی عیبجویی مردم است و این گونه مردم چی بسا زیاد است. و کسی که این گونه است این درس رو سپس برای بفرستید تا که از این فعل خود را نجات بدهد که هلاکی بر بالای او خواهد آمد. و از صفت این عیبجو و طعنه زننده یگام هم و غم ندارد جز برای جمع آوری مال دنیا. بیشتر از مردمی که وظیفه آنها عیبجو و طعنه زنی است میبینی که بیشتر از آنها در مال دنیا و جمع آوری دنیا حریص هستند. برای همین الذی جمع مال و عدده گفت الله سبحانه و تعالی، آن که مال جمع کرد و همیشه این مال خود رو و عدده همیشه از پای حساب کتاب آن است. شب روز آن را حساب می‌نماید، از حساب آن لذت می‌برد. هر روز حساب کتاب حساب می‌کند آن مالش را، مالی که به دست آورده است. یعنی کسی که فقط خیالش به جمع مال و حساب کتاب آن است و در نفقه کردن این مال بر کم بیزاعت ها بسیار ضعیف است، در فعل خیر بسیار ضعیف و ناتوان است. یحسب به سبب جهل و نادانیش، گمراهیش، همیشه در فکر مال و جمع آوری مال است. ان ماله اخلده، گمان می‌برد که این مالی که جمع آورد، این مال در این دنیا این انسان را می‌گذارد. یحسب ان ماله اخلده، میپندارد، گمان می‌برد که این داراییش در دنیا جاودانش قرار می‌دهد. برای همین همیشه تلاشش این است که مال را جمع آوری نماید و حساب کتاب نماید. دوست می‌دارد این را. گمان می‌برد که شاید عمری وی را نشأ و نما بدهد و فراموش کرده است که بخیلی قلب او را پاره کرده است و این طعنه و عیبجویی او را به سوی هلاکت کشانده است. به درستی که انسانی که نیککار است عمرش دراز میگردد و انسانی که بخیل است عمرش کم میگردد. در دام اچ میفرماید کلا لینبذن فی الحطمه، نه هرگز چنین نیست که او فکر میکند بدون شک و تردید که بیگمان او در حطمه انداخته میشود. فی الحطمه. و در دام میفرماید و ما ادراک ما الحطمه، تو چی دانی که این حطمه چی باشد؟ الله یادآور میکنه که این حطمه که الله در این آیه کریمه ذکر کرده، تو چی دانی که این حطمه چی هست؟ به خاطر بزرگ داشت این عظمت این نار الله موقده، الله میگوید این حطمه یک آتش افروخته بزرگ الله هست. این آتش افروخته بزرگی که این را حیزم آن انعام مردم و سنگ هست در جهنم. التي با در دوام میفرماید الله سبحانه و تعالی نار الله موقده التي تطلع على الافئده، آتشی که بر دلها پیروز می شود، بر دلها داخل می شود از شدتش. التي تطلع على الافئده، تمام جسم رو می سوزاند، حتی بر قلب انسان را هم پاره می گرداند با این حرارت عظیمش، با این حرارت عظیمی که مردم در جهنم محبوس شده هستند، محکم هستند در داخل آن و راه نجات ندارند. به درستی که دیگر ناامید شدن از برآمدن این جهنم، تماما ناامید شده هستند که از آنجا دیگر برآمدن نمیتوانند. برای همین گفت انها علیهم مؤصده، گفت بیگمان آن آتش از هر سو، از بالا، از پایین، از تگ، از پهلو، از هر سوی آنها رو میبندد، دیگر راه گریز ندارند. محکمشون کرده است، احاطهشون کرده است این جهنم. فی عمدین، در 4 دیوال، از همه پهلوها دیوال درهای است محکم و در داخل آتش انسان، آتش افروخته قرار گرفته است. فی عمدین ممدده، در ستونهای درازی آتشین درآورده شده است، درها محکم شده است تا اینکه از آن آتش دیگر توان برآمدن را نداشته باشند. برای هم الله در سوره سجده میفرماید که کلما ارادوا ان یخرجوا، هر لحظه، هر قدر، هر وقت میخوان ببرن از این آتش، منها اعیدوا فیها، سپس بار دیگر به سوی این آتش برگردانده میشوند. نعوذ بالله من ذلک، به سوی الله پناه بریم از این آتش افروخته شده. از الله عفو و عافیت میطلبیم. این از سوره همزه.